از کار عالمانه و همراه با دقت در مسئله انتظار، مسئله دوران ظهور نباید غفلت کرد و از کار عامیانه و جاهلانه به شدت باید پرهیز کرد. از جمله چیزهایی که میتوانه یک خطر بزرگ باشد کارهای عامیانه و جاهلانه و دور از معرفت و غیر متکی به سند و مدرک در این مسئله مربوط به امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف است. که همین زمینه رو برای مدعیان دروغین فراهم میکنه. کارهای غیر عالمانه، غیر مستند، غیر متکی به منابع و مدارک معتبر، صرف تخیلات و توهمات، اینجور کاری مردم را از حالت انتظار حقیقی دور می کند، زمینه را برای مدعیان دروغگو و دجال فراهم میکنه. از این بایستی به شدت پرهیز کرد. در طول تاریخ مدعیانی بودند، بعضی از مدعیان هم همین چیزی که حالا اشاره کردم، یک علامتی را بر خودشون یا برای کسی تطبیق کردن. همه اینها غلط. بعضی از این چیزهایی که راجع به علائم ظهور هست قطعی نیست، در روایات معتبر قابل استناد هم نیامده است، روایات ضعیفه، نمیشه به اونها استناد کرد. اون مواردی هم که قابل استناد هست اینجور نیست که بشه راحت تطبیق کرد. شعرهایی شاه نعمت الله ولی داره که من چی میبینم در طول سالهای متمادی موارد زیادی همین شعرهای او رو تطبیق کردن بر آدمهای مختلفی که من دیدم در قرون مختلف. گفتم بله این که گفته من فلان کس رو فلان جور میبینم، این فلان کس هست، یه شخصی رو. باز در یه زمان 100 سال بعد مثلا باز یک کس دیگه رو پیدا کردن به او تطبیق کردن. اینا غلطه، اینا کارهای منحرف کننده است، کارهای غلط انداز است. وقتی انحراف و غلط به وجود آمد اون وقت حقیقت محجور خواهد شد، مشتبه خواهد شد، وسیله گمراهی اذهان مردم فراهم خواهد شد. لذا از کار عوامانه، از تسلیم شدن در مقابل شایعات عامیانه بایستی به شدت پرهیز کرد. کار عالمانه قوی متکی به مدرک و سند که البته کار اهل فن این کار است، اینم کار هر کسی نیست. باید اهل فن باشد، اهل حدیث باشه، اهل رجال باشه، سند رو بشناسه، اهل تفکر فلسفی باشه، بدانه، حقایقی رو بشناسه. اون وقت میتوانه در این زمینه وارد میدان بشه و کار تحقیقاتی انجام بده. این بخش از کار رو هرچه ممکنه بیشتر باید جدی گرفت تا راه انشاءالله برای مردم باز بشه. هرچه دلها با مقوله مهدویت آشنا بشود و انس پیدا کند و حضور اون بزرگوار برای ما مردمی که در دوران غیبت هستیم محسوستر بشود و بیشتر حس کنیم و رابطه بیشتر داشته باشیم، این برای دنیای ما و برای پیشرفت ما به سمت اون اهداف بهتر خواهد بود. این توسلاتی که در زیارات مختلف وجود دارد که بعضی از اینها اسانید خوبی هم دارد، اینها بسیار با ارزش است و توسل، توجه، انس با اون بزرگوار از دور. این انس به معنای این نیستش که حالا کسی ادعا کنه که من خدمت حضرت میرسم یا صدای، ابدا اینجور نیست. این
غالب آنچه که در این زمینه گفته میشه ادعاهایی است که یا دروغه یا طرف دروغ هم نمیگه، تصور میکنه، تخیل میکنه. دیدیم کسانی رو ما آدمای دروغگویی نبودن اما خیال میکردن، تخیل میکردن، تخیلات خودشون رو به عنوان واقعیت برای این و اون نقل میکردن. نبایستی تسلیم اینها شد. راه درست، راه منطقی اون توسل از دور است. توسلی است که امام اون رو از ما میشنود، انشاءالله میپذیرد، ولو اینکه ما با مخاطب خودمون از دور داریم حرف میزنیم، اشکالی نداره. خدای متعال سلام دهندگان و پیام دهندگان رو به اون بزرگوار میرسانه. این توسلات و این انس معنوی بسیار خوب و لازمه.